لیونل مسی در شهر کوچکی در آرژانتین به نام روساریو به دنیا آمد. او پسری آرام بود، اغلب کوچکتر از همسالانش. اما وقتی توپ فوتبال زیر پایش بود، اصلاً آرام نبود. او جادوگر بود. از همان لحظه‌ای که می‌توانست راه برود، لیو عاشق توپ بود. برادران بزرگترش در خیابان‌های خاکی فوتبال بازی می‌کردند و لوی کوچک همیشه آنجا بود و سعی می‌کرد با آنها بپیوندد. آنها نگران بودند که او خیلی کوچک است و ممکن است آسیب ببیند. اما او سریع باهوش بود. توپ انگار به پایش چسبیده بود و می‌توانست به راحتی از بازیکنان بزرگتر دریبل بزند. خانواده‌اش دیدند که او استعدادی خاص دارد. مادر بزرگش سلیا بزرگترین طرفدارش بود. او اولین کسی بود که لیو را به باشگاه فوتبال محلی به نام گراندولی برد. مربی برای بازی دادن به چنین پسر کوچکی در برابر کودکان بزرگتر تردید داشت. او می‌ترسید لیو آسیب ببیند. اما سلیا اصرار کرد. او به مربی گفت بگذارید بازی کنند. خودتان خواهید دید. مربی بالاخره موافقت کرد و چیزی که آن روز دید باور نکردنی بود. لیوی کوچک توپ را گرفت و از کنار تمام بازیکنان تیم حریف رد شد و گل زد. همه شگفت زده شدند. از آن روز به بعد فوتبال برای لیو همه چیز بود. شادیش، اشتیاقش و دنیایش. او هر لحظه آزادش را با توپ می‌گذراند. اگر در مسابقه نبود، در خیابان یا حیاط خانه‌شان تمرین می‌کرد. ساعتها و ساعتها تمرین می‌کرد و کنترل و دریبل خود را کامل می‌کرد. او فقط نمی‌خواست بازی کند. او می‌خواست بهترین باشد. عشق او به بازی خالص و عمیق بود. این عشق به خاطر شهرت یا پول نبود، به خاطر شادی ساده‌ای بود که از انجام هر کاری که با توپ می‌خواست به دست می‌آورد. این فداکاری برای هر کسی که او را در تیم‌های جوانان محلی می‌دید آشکار بود، جایی که او بارها و بارها گل می‌زد و تیمش را به پیروزی می‌رساند. زندگی در روساریو ساده اما شاد بود. پدرش خورخه در کارخانه کار می‌کرد و مادرش سلیا از خانه مراقبت می‌کرد. آنها خانواده‌ای صمیمی بودند و کاملاً از رویای لیو حمایت می‌کردند. آنها می‌دانستند که پسرشان استعدادی نادر و ارزشمند دارد. آنها فداکاری‌هایی کردند تا مطمئن شوند که او می‌تواند به بازی و توسعه مهارت‌هایش ادامه دهد. تمام محله برای تماشای بازی او می‌آمدند و از پسر کوچکی که می‌توانست چنین جادویی را در زمین فوتبال خلق کند شگفت زده می‌شدند. دوران کودکی او پر از صدای توپ و تشویق جامعه محلیش بود، پایه‌ای از عشق که او را در دوران سخت آینده حمایت می‌کرد. با بزرگ شدن لیو، یک مشکل جدی آشکار شد. او مانند سایر کودکان رشد نمی‌کرد. او بسیار کوچکتر از همتیمی‌ها و دوستانش باقی ماند. والدینش او را نزد پزشک بردند و خبر دشوار بود. لیو به کمبود هورمون رشد تشخیص داده شد. این به این معنی بود که بدنش نمی‌توانست به اندازه کافی هورمون مورد نیاز برای رسیدن به قد طبیعی را تولید کند. درمان امکان پذیر بود، اما بسیار گران بود. نیاز به تزریق‌های روزانه داشت و درآمد متوسط خانواده‌اش برای پوشش هزینه‌ها کافی نبود. این وضعیت دلخراشی برای پسری بود که رویایش به قدرت بدنیش بستگی داشت. این خبر چالشی بزرگ برای لیو و خانواده‌اش بود. هر شب، لیوی جوان مجبور بود خودش را با دارو تزریق کند. یک روال دردناک و دشوار برای یک کودک. او با همان شجاعتی که در زمین فوتبال نشان میداد، با این چالش روبرو شد. او هرگز گله‌ای نکرد. او فقط می‌خواست بهتر شد تا بتواند به بازی‌ای که بیش از هر چیز دوست داشت ادامه دهد. باشگاه محلیش، نیولز وایلد بویز، برای مدتی کمک کرد، اما آنها نمی‌توانستند هزینه کامل درمان را در بلند مدت بپردازند. به نظر می‌رسید رویای او برای تبدیل شدن به یک فوتبالیست حرفه‌ای ممکن است قبل از اینکه واقعاً شروع شود به پایان برسد. آینده نامعلوم و پر از نگرانی بود. با وجود تزریق‌های روزانه و نگرانی مداوم در مورد سلامتیش، روحی لیو هرگز نشکست.
اشتیاق او به فوتبال داروی او بود. در زمین، جسم کوچک او به مزیتش تبدیل شد. او مرکز ثقل پایینی داشت که به او اجازه میداد سریعتر از هر کس دیگری بچرخد و تغییر جهت دهد. او همچنان بر فوتبال جوانان آرژانتین تسلط داشت. استعداد باور نکردنیش درشانتر از هر محدودیت فیزیکی بود. او میدانست که باید 2 برابر دیگران تلاش کند تا ثابت کند که اندازه‌اش مهم نیست. اراده او فوق العاده بود. یک قول خاموش به خودش و خانواده‌اش که اجازه نمی‌دهد این بیماری او را شکست دهد. بار مالی درمان او برای خانواده و باشگاهش بیش از حد سنگین شد. آنها همه جا به دنبال کمک بودند، اما به نظر می رسید هیچ کس در آرژانتین حاضر به سرمایه گذاری روی پسری کوچک با چنین وضعیت پزشکی پرهزینه‌ای نبود. خانواده با انتخابی وحشتناک روبرو شدند. آنها می توانستند درمان را متوقف کنند که به معنای پایان رویای لیو بود، یا می توانستند به دنبال فرصتی دور از خانه باشند. این زمان پر از استرس و عدم قطعیت بود، اما خانواده مسیح متحد بودند. آنها به استعداد لیو ایمان داشتند و آماده بودند هر کاری که لازم است انجام دهند تا به او فرصت موفقیت بدهند. درست زمانی که امیدها در حال محو شدن بودند، فرصتی از آن سوی اقیانوس پدیدار شد. یک استعدادیاب بازی لیو را دیده بود و به باشگاه معروف اسپانیایی بارسلونا خبر داده بود. این باشگاه به این نابغه جوان آرژانتینی علاقمند بود. آنها لیو را که تنها 13 سال داشت برای یک دوره آزمایشی به اسپانیا دعوت کردند. این یک ریسک بزرگ برای خانواده بود. پدر لیو، خورخه، با او به بارسلونا سفر کرد و بقیه خانوادهشان را در روساریو تنها گذاشت. آنها به کشوری جدید با زبانی جدید و فرهنگی متفاوت رسیدند. همه برای یک شانس تا یکی از بزرگترین باشگاه‌های فوتبال جهان را تحت تاثیر قرار دهند. دوره آزمایشی لحظه‌ای پر از فشار بود. برخی از مربیان بارسلونا مردد بودند. آنها پسری بسیار کوچک و خجالتی از کشوری خارجی را می‌دیدند که به درمان پزشکی گران قیمت نیاز داشت. اما بعد آنها بازی او را دیدند. در یک زمین تمرین کوچک، لیو کاری را انجام داد که همیشه انجام میداد. گذاشت فوتبالش حرف بزند. او از کنار بازیکنان دریبل میزد، انگار که آنها وجود نداشتند. او دید کنترل و غریزه گلزنی باور نکردنی از خود نشان داد. کارلوس رکساک، مدیر باشگاه، تماشا میکرد. او آنقدر تحت تاثیر قرار گرفت که میدانست نمیتواند این پسر را از دست بدهد. او به طور معروف یک دستمال کاغذی را گرفت و همانجا قراردادی نوشت و قول داد لیو را به خدمت بگیرد و هزینه‌های درمان پزشکیش را بپردازد. این نقطه عطف زندگی لیو بود. خانواده‌اش فداکاری بزرگی کرده بودند و اکنون نتیجه داده بود. بارسلونا به قول خود عمل کرد. آنها هزینه درمان هورمون رشد او را پرداخت کردند و لیو به آکادمی جوانان مشهور جهان، لاماسیا، پیوست. این انتقال آسانی نبود. لیو به شدت خجالتی بود و دلش برای مادر و خواهر و برادرهایش در آرژانتین تنگ شده بود. او در رختکن ساکت بود و اغلب احساس تنهایی می‌کرد. اما در زمین تمرین صدای خود را پیدا کرد. او سخت‌تر از هر کس دیگری کار می‌کرد. با فرصتی که به او داده شده بود، انگیزه می‌گرفت. او از باشگاهی که به او ایمان داشت، در حالی که دیگران نداشتند، سپاسگزار بود. کم کم، لیو شروع به احساس راحتی در خانه کرد. او دوست پیدا کرد و شروع به رشد کرد، هم از نظر جسمی و هم به عنوان یک بازیکن. مربیان لاماسیا از پیشرفت او شگفت زده بودند. او با سرعتی باور نکردنی در رده‌های جوانان بالا رفت. فداکاری او مطلق بود. در حالی که نوجوانان دیگر ممکن بود با دوستانشان بیرون بروند، لیو روی تمریناتش، روی بهبود هر روزه تمرکز کرده بود. او می‌دانست که استعداد به تنهایی کافی نیست. باید با سخت کوشی، بی‌وقفه و اراده‌ای نشکن برای موفقیت ترکیب شود. سفر او در بارسلونا آغاز شده بود. سفری که تاریخ فوتبال را برای همیشه تغییر می‌داد.
سخت کوشی و فداکاری او نتیجه داد. وقتی که او در سن 17 سالگی اولین بازی رسمی خود را برای تیم اصلی بارسلونا انجام داد. از آن لحظه به بعد، صعود او غیر قابل توقف بود. او به سرعت به یکی از مهمترین بازیکنان تیم تبدیل شد و با مهارت‌های باورنکردنیش جهان را خیره کرد. او گل‌های باورانگی به ثمر رساند، پاس‌های جادویی داد و جام‌های پی در پی را با باشگاهش به دست آورد. او 8 بار برنده توپ طلا، جایزه بهترین بازیکن جهان شد که یک رکورد است. او نه تنها به یک فوق ستاره، بلکه به یک اسطوره بازی تبدیل شد که اغلب به او بتت بهترین تاریخ میگویند. لیست دستاوردهای او نفسگیر است. با بارسلونا او عناوین متعدد لالیگا و جام‌های لیگ قهرمانان اروپا را کسب کرد. او تقریباً تمام رکوردهای گلزنی قابل تصور را شکست و به بهترین گلزن تاریخ باشگاه تبدیل شد. اما بزرگترین رویای او همیشه کسب یک جام بزرگ با کشورش، آرژانتین بود. برای سالها این رویا فقط در دسترس نبود و منجر به شکست‌های دردناک در فینال‌های بزرگ شد. با این حال، مسی هرگز از کشورش دست نکشید. او با شور و غرور به بازی ادامه داد و امیدهای یک ملت را در هر تورنمنت بر دوش خود حمل می‌کرد. لحظه اوج افتخار در سال 2022 فرا رسید. در جام جهانی فیفا در قطر، لیونل مسی آرژانتین را در یکی از هیجان انگیزترین فینال‌های تاریخ به پیروزی رساند. این تنها جامی بود که او همیشه می‌خواست. اوج دستاورد دوران حرفه‌ای تماشایی او. شادی در چهره او هنگام بالا بردن جام جهانی تصویری از خوشحالی و آرامش محض بود. او سرانجام بزرگترین رویای خود را محقق کرد و میلیون‌ها نفر در آرژانتین و سراسر جهان را شاد کرد. این پایانی عالی برای داستانی بود که پر از چالش‌ها و سخت کوشی‌های فراوان بود. داستان لیونل مسی چیزی بیش از یک داستان فوتبال است. این درسی برای هر جوان است که رویایی دارد. به ما می‌آموزد که چالش‌ها مانند مشکلات سلامتی او را می‌توان با شجاعت غلبه کرد. نشان می‌دهد که استعداد مهم است، اما فداکاری و سخت کوشی چیزی است که واقعاً یک قهرمان می‌سازد. سفر مسی از پسری کوچک در روساریو تا یک نماد جهانی ثابت می‌کند که هرگز نباید تسلیم شد. مهم نیست موانع چقدر بزرگ به نظر می‌رسند. او به جهان نشان داد که اگر به خودتان ایمان داشته باشید و با تمام وجود کار کنید، هر چیزی ممکن است. میراث او فقط در گل‌هایی که به ثمر رساند نیست، بلکه در الهامی است که به میلیون‌ها نفر می‌دهد.